بسم الله الرحمن الرحیم. امروز در لکچر پنجم مضمون وب دیزاینینگ 1 در باره HTML فارمز گپ میزنیم. قبلا در لکچر چهارم وب دیزاینینگ 1 درباره دو تا تاپیک های مهم HTML گپ زده بودیم که چطور میتونستیم تیبل در یک وب پیج بسازیم و چطور میتونستیم مختلف انواع لیست در یک وب پیج بسازیم. با ادامه همین امروز درباره HTML فارمز گپ میزنیم که یکی از موضوعات نهایت مهم است. فارمز شما میشناسین و زیاد استفاده هم کردین. معمولا وقتی که شما از در مختلف وبسایت ها میرین، اینترنت سرفینگ میکنین و یا هم مختلف سوشل میدیا پلتفرمز استفاده میکنین و یا اگر بسیار ساده‌تر براتون بگویم از LMS پانتونیتون که استفاده میکنین، شما از یک شیوه با یک شیوه با فارما و با مختلف الیمنت های فارما اینتراکشن دارین، از او استفاده میکنین و از طریق فارم و از طریق مختلف بخشا و الیمنت های فارم دیتا را شما با وبسایت کمیونیکیت میکنین. فرضاً اگر ما براتون بگم وقتی که در LMS شما لاگین میشین، شما یک دو تا تکست فیلد میبینین که از ایتان یوزر نیم و پاسوردتان پرسان میکنن. وقتی او را تایپ میکنین یک بٹن میبینین، بٹن پرس میکنین، همون دیتایی که شما اوجه نوشته کردین او دیتا میره از طریق فارم با دیتابیس و یا با یک پروگرام تا که ببینه شما یک ولید یوزر هستین یا نیستین. به همین ترتیب فرضاً شما یک سوشل میدیا اپ استفاده میکنین، فرضاً فیسبوک استفاده میکنین، وقتی پست میکنین میرین در یک جایی که شما نوشته کرده میتونین در کرییت پست اوجه پستتان نوشته میکنین، یک بٹن پست میزنین و پستتان در فیسبوک میاد. و می ترتیب وقتی که سر یک پست کامنت میکنین، چیزا هستن که زیاد معمولا شما استفاده کردین. یا از بسیار ساده‌تر بگیم وقتی که چت میکنین با یک دیگه، شما چی میکنین؟ در جایی که نوشته تان میکنین و خودش چی است؟ یک فارم الیمنت است. و می ترتیب شما در مختلف آنلاین اپلیکیشن ها شاید دیده باشین وقتی که رجیستریشن میکنین دیتایتان مختلف قسم دیتایتان، فرضاً نام پدر، جندر، شماره تلفن، ایمیل ادرس و این کلی گپا شما با وبسایت میتین و این اینتراکشن و این کمیونیکیشن با وبسایت چطور میکنین؟ وبسایت یا وب پیج با استفاده از چی از شما دیتا را کلیک میکنه؟ با استفاده از فارم و مختلف الیمنت های فارم از شما دیتا را کلیک میکنه. امروز درباره همین گپ میزنیم که چطور میتونیم در HTML توسط مختلف تگ‌های HTML در وب پیج خود فارما را بسازیم و چند نوع فارما را داریم. شما میتونین این نوت فالو کنین. نوتی که براتون دادیم در صفحه 29 موضوع فارم شروع میشه و مفصلا اینجا شما کل کود و تشریح و اتریبیوت چیزای شنیده میتونین. بعضی از چیزایی یک کمی اضافی هستن به این معنا که شاید حالی به دردتان نخوره، قسمی که در اکشن اتریبیوت و یا تارگت اتریبیوت و یا متد یا چیزایی هستن گت و پست یا چیزایی هستن که وقتی که شما بعداً پیشتر میرین در وب پروگرامینگ که از این فارم دیتا را میگیرین توسط یک پروگرامینگ لنگویج در دیتابیس ذخیره میکنین، یک پروگرامینگ لاجیک برش نوشته میکنین، دو وقتی چیزا با دلتان میخورن. ما منتها بیسیکش که چطور میتونین با استفاده از HTML تگا بیسیک فارما را جور کنیم و مختلف الیمنت های فارما بشناسیم و جور کنیم درباره از گپ میزنیم. قسمی که گفتم بازم چیزایی که مربوطتان در سمستر میشه او را ما براتون میگم، او را شما از این نوت خوانده میتونین. بعضی از این چیزا را قسمی که ما پیشتر نامشان بردم شما ایرا ایگنور کرده میتونین. منتها اینجا در نوتتان است به خاطر که بخشی همی فارما هستن یام مگم که حالی به درد ما نمیخوره، به خاطر که به اون مرحله نرسیدیم مگم بعدن حتما یا به دردتان میخوره، پیشتان باشه. اگر کس میخوانه و میفهمه it is well and good. خب زیاد درباره این گپ نمیزنیم، برای شما است که شما بخوانید. ما عملا میایم یک وب پیج جور میکنم و در اونجا کوشش میکنیم که فارم کرییت کنیم و مختلف الیمنت های فارم کرییت کنیم. خب ما میایم در سابلایم تکست و از اینجا ما یک نیو فایل کرییت میکنم و این فایل برده در فولدرتان سیو میکنم، جایی که دیگه فایلتان بود با نام 5th
class.html. وقتی که فایل کریت کردیم basic syntax html نوشته میکنیم. در تایتل پیج اینجا فرضاً ما نوشته میکنیم working with html forms به شکل و در بادی آمده یک فرم کریت میکنم. خب پیش از اینکه ما فرم کریت کنم این پیج ما لود میکنم. فرضاً اینجا ما یک basic h3 تگ نوشته میکنم و اینجا نوشته میکنم که suppose students registration به این شکل و ایرا کوشش میکنم که با سنتر بیارم align to center. let me just save it و پیج ما ریلود میکنم در براوزر open in browser. خب شما به این شکل یک پیجی میبینیم بسیار ساده. okay and let me just close these connections. good. حالا میخوایم که جمع یک فرم تشکیل کنم تا که قسمی که جنوان بارش دادیم student registration میخوایم یک فرم داشته باشم که دیتای مربوطش یک شاگرد کلکت کنه از طریق وب پیج، از طریق فرمی که در وب پیج ما جور میکنیم یوزر یا یک استودنت بتانه که مختلف نوع دیتای خود با استفاده از مختلف فرم الیمنت ها تا ما برسانه یا اینجا یک فرم داشته باشیم که استودنت باش اینتراکشن داشته باشه و از طریقش دیتای شما کلکت کرده بتانیم. طول HTML element هایی که خواندیم معمولا اکثرشان او element ها و او تگ های HTML بودن که توسطش و از طریق شما به یوزر یک چیز نشان میدادیم. منتها چیزایی نبودن که از یوزر ما یک چیز میگرفتیم فرضاً نامشه یا نام پدرش یا جندر یا تلفن شماره یا ادرس یا ایمیل آیدی یا پاسورد یک قسم دیتا رو ما از یوزر کلیک کرده نمیتونستیم. منتها کل تگا رو که خوانده بودیم چی بودن که چطور میتونیم در یک وب پیج مختلف الیمنت ها رو جابجا کنیم و او رو نشان بدیم فرضاً عکس نوشته مختلف طرز و طریقه نوشته تیبل و لیست و این گپاره. با استفاده از فرم میتونیم قسمی که ما پیشتر گفتم دیتا را کلکت کنیم. کسی که به پیج استفاده میکنه و فرم استفاده میکنه با او فرم اینتراکشن داشته میباشه و از طریق او فرم ما با استفاده از مختلف شکل‌ها دیتا را کلکت میکنیم. فرضاً چطور ما میخوایم که یک فرم داشته باشیم. وقتی که میخوایم در یک پیج یک فرم جور کنیم ما یک پرنت تگ فرم استفاده میکنیم با نام فرم تگ. فرم تگ باز میکنیم و بسته میکنیم. این خود فرم تگ در این مرحله که ما هستیم کدام اهمیت خاص نداره. اگه ما نکنیم هم کار ما میشه. منتها فایدهش شما بادر میفهمین و ما زیاد درباره‌اش آلی گپ نمیزنم که کنفیوز نشین. وقتی که الیمنت های فرم خواندیم باز ما براتون میگم که فرم تگ خودش چی فایده داره. اگه ما نوشتم کنیم ببینید ما فرم تگ ساختم میره سیو میکنم و پیج رفرش میکنم اینجا شما هیچ چیزی نمیبینین به خاطر که خودش کدام چیزی ویزیبل نداره. فرم تگ یک چیزی نیست که ما تاثیرش ببینیم. منتها فایدهش چی است؟ فایدهش است که ما میتونیم مختلف الیمنت های فرم آریده بین هی دو تا تگ فرم جابجا کنیم و کل یا به شکل یک فرم کار کنه. قسمی که معمولا اگه یک مثال ساده تر بتون برای شما یک نفر یک ورق بیاره یک فرم را براتون میاره به اصطلاح ساده ما تا که شما او را فیل بکنین پر بکنین. درست است؟ و یک ورق و یا دو ورق و یا سه ورق هر چقدر کی است او فرمه درباره چیزی کی است کل معلومات مربوط همون یک فرمه میشه. این همون قسم یک مثال داره. ولی کل معلومات درباره استودنت رجیستریشن که ما کار داریم میگیمش که یک فرمه باشه یک فرم باشه و با یک باری سابمیت شوه با یک باری یک کلکشن باشه. به اصطلاح این خودش چی است؟ یک کانتینر است که میتونیم مختلف فرم الیمنت ها را در جابجا کنیم. درست است؟ حالا فرضاً میخوایم که یک تکست فیلد داشته باشیم به اصطلاح جایی که یک استودنت نام خود درج کرده بتونه. چطور میتونیم را جور کنیم؟ با استفاده از یک تگ فرم که چایلد تگ فرم میشه معمولا در داخل فرم تگ ما استفاده بکنیم با نام input. از این استفاده کرده ما میتونیم جور کنیم. input تگ یک تگ فرم است که بسیار زیاد استفاده میشه و مختلف فرم الیمنت ها را ما با استفاده از همین input تگ جور کرده میکنیم. درست است؟ input تگ نوشته میکنیم. این دو اتریبیوت بای دیفالت همراهش میاد.
یکیش به درد ما میخوره، دیگهش حالی به درد ما نمیخوره. پسانتر وقتی که از این باز دیتا رو میگرفتیم به درد ما خواهد خورد، مگه مال ما را خالی میمانیم. و دیگه چی هم داره؟ اتریبیوت هم داره. مگه قسمی که گفتم برای حالی فقط چیزایی که مورد نیازی ماستن از او استفاده میکنیم. اکثر اتریبیوت های فارم و فارم تگا که هستن پسانتر زیاد قابل استفاده می باشن حالی نیم. خب یک تکست فیلد که جور میکنین فقط اینپوت تگ نوشته میکنین و اینجا در تایپش، در تایپ اتریبیوتش یک ولیو میتین با نام تکست. این قدر سیو میکنین و حالی بیاین پیجتان رو ریفرش بکنین، شما اینجا یک تکست فیلد ایده میتونین. و این حالی یک فیلدی است که ما باش اینتراکشن کرده میتونیم. فرضاً نام خود نوشته میکنم علی ولی و یا جان. شما این قسم تکست فیلد ها را زیاد دیدید. با استفاده از این اینپوت تگ ما میتونیم که یک تکست فیلد بسازیم. اینپوت تگ نوشته میکنیم و این چی است؟ بند نداره. معمولا ما تگا را جوره خواندیم. قسمی که است فارم تگ باز میشه و اینجا فارم تگ بسته میشه با بکسلش. یا چی هستن؟ یا جوره تگ ندارن، یعنی که تنهایی استفاده میشن. فقط اینپوت تگ نوشته میکنیم، اینپوت بند نداره و در همین اینپوت تگ در داخلش ما مختلف اتریبیوت ها را استفاده میکنیم تا کی را کنترل بکنیم. قسمی که تایپ اتریبیوت شما چی ماندیم؟ تکست. و از این چی جور شد؟ یک تکست فیلد جور شد به این شکل. خب ولی خودش زیاد مانا نمیده. وقتی که یک کسی رفرش میکنه یک خالی تکست فیلد از برای چی است، چی را انسرت کنیم، چی را نوشته کنیم معلوم نمیشه. به خاطر از این باز ما میتونیم یک لیبل بازی اسوسییت کنیم، یک لیبل همراهش جای کنیم. لیبل ما با چند طریقه در یک فارم میجا انداخته میتونیم که طریقای خوبترشانه پاسانتر گپ میزنیم. اگر بسیار به طریقه ساده، اگر ما بیایم پیش از این پوت تگ یک چیز نوشته کنیم، فرضاً نیم، سیو میکنم و را ریفرش میکنم. به این شکل شما ببینید چی میاد، نیم and then text field. درست. خب همین قسم میتونیم فرضاً اگر یک تکست فیلد دیگه را داشته باشیم بخوایم جور کنیم، فرضاً چون استودنت رجیستریشن است، چیزایی که ما به خاطر استودنت رجیستریشن نیاز داریم، اول نیم که یک شاگرد محصل نام خود انتر کنه، بعداً فادر نیم نام پدر خود انتر کنه. حالا مجبور هستم که یک تکست فیلد دیگه بسازم به خاطر فادر نیم. اول لیبلش نوشته میکنم فادر نیم و بعداً همین قسم اگر سیو کنم شما ببینید بعد از این تکست فیلد لیبلش میاد. بعدا میخوایم که پیشرویش یک چی باشه، تکست باکس باشه. باز هم تکست باکس که جور میکنیم چطور؟ اینپوت تگ نوشته میکنیم و در تایپش تکست میدیم. اگر نتیم کار نمیکنه. سیو میکنم و ریفرش میکنم، ببینین یک تکست باکس دیگه جور میشه. با همین قسم هر قدر فارم الیمنت ها رو که ما اضافه کرده بریم، این همه قسم یک پشت دیگه میاد. درست است. اگر ما بخوایم که از لاین نو شروع کنم و شما میفهمین که چطور از لاین بریک میکنیم. میگم که بعد از اینکه تکست فیلد اول میآید، بعد از اینجا یک لاین نو شروع شو و فادر نیم اینجا از لاین دوم بیاید. باز اینجا ما یک بیار استیتمنت میمانیم، بلکه دو بار میمانیم تا که فاصله زیاد بگیره. سیو این ریفرش بشه. خب الیمنت از حالی منظم نیست و این نباید هم به این شکل باشه. شما مختلف فارم ها را که دیدین این تکست فیلد ها بسیار منظم میآیند، پس و پیش ندارن. قسمی که داره حالی چرا داره؟ به خاطر از اینکه یا فقط یک پشت دیگه میآیند، اول نام میآید بعدا تکست فیلد، بازیجا فادر نیم میآید بعدا تکست فیلد. در نیم ما 4 کاراکتر داریم، یک سمیکالن 5 میشه. اینجا در اف نیم ما 7 کاراکتر داریم، 2 کاراکتر اضافه است، از این خاطر 2 کاراکتری تکست فیلد این طرف آمده است. ما میتونیم که را به بسیار طریقای مختلف کنترل کنیم تا که هر یک منظم بیاید. مگه ما این کار نمیکنیم بعداً. خب این دو تا یک الیمنت فارم شما یاد گرفتین چطور میتونین یک تکست فیلد جور کنین با استفاده از اینپوت تگ و تایپش چی میمونین؟ تکست میمونین. شما میتونین با همین قسم مختلف تکست فیلد های دیگه هم جور بکنین. فرضاً ما میگم که خب یک طریقه آسانتر الیمنت دیگه ما براتون بگم. اگر میخواین الاین بکنین یا تا که خوب معلوم شود، شما میتونین که لیبل بالای تکست فیلد بیارین. فرضاً اگر ما بعد از نام اینجا یک بریک لاین اپرتم بیار، سیو بکنم و ریفرش بکنم به این شکل. همین قسم همی کار با هم میکنیم. بعد از فادر نیم یک بریک لاین هم اندازیم، ریفرش به این شکل. یک کمی خوبتر معلوم میشه.
خب حالا اگر بخوایم که یک فرزند بعد از نام و نام پدر میخوایم شماره تلفنی زیرا داشته باشم، بعدا هم چی میکنم؟ یک لیبل دیگه میمانم. اول دو تا بریک لاین باید بانم تا که همون قدر فاصله بگیره. بعدا یک لیبل میمانم for example phone number and then میخوایم یک تکست فیلد داشته باشیم. تکست فیلد که جور میکنیم input تگ استفاده میکنیم و تایپش تکست میمانیم. that's it. سیو میکنم و ریفرش میکنم به این شکل. آره بین اینجا یک بریک لاین از یادم رفته است، اینجا یک بریک لاین میمانیم، سیو میکنیم و ریفرش میکنیم. ببینیم به این شکل یک فون نمبر تکست فیلد هم جور میشه. حالا فرضاً میخوایم که برای ایج یک تکست فیلد بانم تا که عمر از این ماسیل موجه انزرت کرده بتانم. به خاطر از اون میایم و بازا همی کار تکرار میکنم. اول میگم که دو بار بریک لاین باشه تا که فاصله مورد نظر ما را بگیره و شما میفهمین که کیس سنسیتیو نیست HTML تگ. اگه یک قسم نوشته کنیم یا یک قسم it's okay. بعدا لیبل میتونم فرضاً age، باز یک بریک لاین تا که از لاین نو بیاییم. بعدا input type is equal to text save and then refresh به این شکل. ببینین علی تب میزنم، احمد باز تب میزنم، یک شماره باز تب میزنم، عمر. منتها اینجا یک گپ است. اگر اینجا از بجای عمر من نوشته میکنم فرزند خان it works، ای را میگیره. درست است؟ به خاطر چی؟ به خاطر از که ما تایپ از این تکست باکس چی ماندیم؟ تکست ماندیم و تکست معمولا همه نوشته می باشه، چی الفابت، چی یک دو سه، چی سپیشل کاراکتر، همه چیز در چی میاد؟ در تکست میاد. ما میتونیم که از بجای تکست ولیو در تایپ اتریبیوت مختلف ولیو های دیگه بانیم. فرضاً اگر اینجا ما از بجای تکست نمبر میمانم و این را سیو میکنیم، این را ریفرش میکنم. آره ببینید اگر ما میایم در ایج اینجا ما یک الفابت انزرت میکنم، ببینید نمیگیره A B C D E F نمیگیره. اگر چی را نوشته میکنم حروف بخشیم شماره را میگیره. این چی است؟ نمبر تایپ تکست فیلد است. و دیگه اگر ما یک شماره را میمانم و اینجا این ایرو را تا بالا میکنم، ببینید ده یک اضافه میشه و اگر پایین میکنم یک کم میشه. اگر خالی بود و بعدا این رو میزنیم از یک شروع میشه و با می قسم اگر کم میکنیم باز تا ماینس یک میره. با این شکل ما میتونیم که یک نمبر تایپ تکست فیلد داشته باشیم، یعنی که یک تکست فیلدی که اونجا ما تنها شماره را یا نمبر انزرت کرده بتانیم. با این قسم یک سیناریو که فرضاً ما ایج انتر میکنم یا هایت انتر میکنم یا دیگه چیزا را نمبرد که باشن، یا سلری را یا فیس یا یک قسم ویلیو را. و اگر بخواین که فرضاً جنرال هر رقم تکست ازتان بگیره با شما میتونین تایپش تکست بان قسم کیج است. علی هم نوشته میکنین، شماره هم نوشته میکنین، سپیشل کاراکتر همه چیز ازتان میگیره. این چی است؟ تایپ یک تکست فیلد که ما تغییر میدیم به شکل. خب فرضاً دیگه اگر ما بخوایم که اینجا به اصطلاح یک فیوریت کلر را بانم، ما بازم همین فاصله را مراد میکنم، دو تا بیار، بعدا یک لیبل را میمانم فرضاً میخوایم فیوریت کلر را بگیرم، فیوریت کلر، بازم یک بیار و آره میخوایم که اینجا ببینید فقط یک لیبل ماندم به شکل. بعد از این لیبل اینجا میگم که یک جای داشته باشم جایی که ما فیوریت کلر یا یک ماسل فیوریت کلر خود انزرت کرده بتونم. برای زوم اینجا input tag میگیرم و در تایپش تکست میمانم. save and refresh یک تکست فیلد جور شد. اینجا یک نفر میتونه نوشته کنه red black و یا هم yellow. درست است؟ اگر ما یه خوب طریقه است absolutely not یک طریقه است بلکه خوب طریقه است یا در برای کدام سیناریو ما استفاده میکنیم you can choose this. حالی فرضاً اگر ما بگویم که نه ما میخواهیم که اینجا یک کلر پیکر باشه، از بجای از اینکه یک نفر نوشته کنه رد او باید رنگ سرخ انتخاب بکنه، از بجای از اینکه یک نفر نوشته کنه بلک او باید رنگ سیاه انتخاب بکنه. So what we can do ما میتونیم یک element فرم استفاده کنیم که به شکل کلر پیکر کار میکنه. فرضاً input type اینجا از بجای تکست من چی را میمانم؟ کلر را میمانم. سیو میکنم و را ریفرش میکنم.
ببینید از این چی جور میشه کلر پیکر، همون اینپوت تگ است. ببینید فقط تایپ در تایپ ولیوش تغییر دادم به کلر و وقتی که کار کردم از یک کلر پیکر جور شد. هر رنگی که خوش دارین از شما از باجی از که نامش بگوین انتخاب کرده میتونید. و یا ایره در سیناریوهای دیگه ما خب فقط میخواستم ایره براتون نشان بدم، در سیناریوهای دیگه رو انتخاب کرده میتونین که فرضاً بک‌گراند کلر یک چیز تغییر میتین، باردر کلر یک چیز تغییر میتین، نوشته کلر یک چیز فرضاً رنگ ازی رو تغییر میتین. به خاطر از این میتونین از این استفاده کنین. کلر انتخاب میکنین، سیو میکنین، همون کلر باز شما استفاده کرده میتونین. این که باز چطور از استفاده میکنین این گپی باندن است. منتها این هم یک فارم الیمنت است که به این شکل میتونیم از یوزر اینپوت بگیریم که کدام رنگ درست است. دیگه فارم الیمنت ها را با استفاده از همین اینپوت تگ میتونیم مختلف فارم الیمنت ها را بسازیم. فرضاً من میگم که یک پاسورد از یوزر بگیرم، ما به خاطر مراد فاصله همون قسم که تا بریک لاین میمانم و در میگم پاسورد و بازم یک بریک لاین. ولی به خاطر گرفتن پاسورد اگر ببینیم فقط یک لیبل اینجا انداختم. اینجا میگم که یک جای باشه جایی که ما پاسورد انتر بکنم. چطور میکنیم؟ یک تکست فیلد جور میکنیم. input type is equal to text. save and refresh. ببینید چی میشه؟ پاسورد فیلد جور میشه. اینجا من میتونم پاسورد نوشته کنم علی @123 4. درست است؟ بله، یم درست است. مگم آیا خوب است؟ از این کده بهتر شده میتونه. به خاطر از اینکه معمولا وقتی که شما از یک پاسورد تکست فیلد استفاده میکنین یا یک پاسورد تکست فیلد جور میکنین به این قسم نمیکنین. به خاطر که پاسوردتان ویزیبل است، اگر کس پاریتون چشته باشه او را دیده میتونه. پاسورد هر جایی که شما انتر میکنین اینویزیبل میباشه، از باجای ازی ستاره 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 یا دات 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 یا قسم یک چیز میاد. او قسم یک فارم الیمنتش دور جور میکنین بسیار ساده. اینجا در تایپش از باجای تکست شما پاسورد نوشته میکنین. سیو now refresh. حالا بیاین دیگه وقتی که همون قسم پاسورد نوشته میکنین علی @123 ببینین همون ولیو گرفت مگم نشان نمیده، از بجای علی 123 دات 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 برای ما نشان میده. These are the different form elements و با همین شکل ما مختلف دیگه شان هم جور کرده میتونیم. خب این ولیو را که ما میتونم در تایپ اتریبیوت پاسورد کلر نمبر تکست و یا مختلف دیگه شما شاید فکر کنید که من از خود میتونم. نه، یا ولیوهای فیکسد هستن که از اول دیفاین شدن و یا را باید ما دقیق بدیم. اگه اینجا سپل میستیک میشه یا خورد و کلر میشه یا نشاید کار بکنند. این از کجا شما بفهمین؟ در نوت که ما براتون دادیم اینجا اگر شما بیاین پایینتر شما مختلف ولیوهای اینپوت تگ اینجا یافته میتونید. خب اینجا زیاد نوت است و کل زیاد رو ما بعدا میبینیم. اینجا اگر شما بیاین the input tag typeش بटन داده میتونین، چک باکس کلر ایره ما دیدیم، date time ایمیل فایل هیدن ایمیج پاسورد ما دیدیم، نمبر ما دیدیم، با می ترتیب تکست ما دیدیم و مختلف دیگه از یارا شما ازی داده میتونیم یا پری دیفایند هستن. وقتی که ما the input tag the type property value تغییر میتیم این فارم element خود تغییر میته، نظر به مو باری ما یک فارم element جور میشه. درست است؟ دهی بعضی ازشان هستن که نو اینترودیوس شدن، برای هم یک متوجه باشین. به خاطر که ما آلی معمولا از HTML5 استفاده میکنیم، یعنی که کود و سنتکس و تگایی که استفاده میکنیم معمولا اکثرش HTML5 هستن. در HTML5 بعضی از این تایپ ولیو ها نو اینترودیوس شدن و که کدام هستن؟ اگر شما پایین بیاین اینجا در نوتتان براتون ذکر کردیم، اینجا ببینید HTML5 input types یا input type های هستند که نو در HTML5 introduce شدن و در بعضی از براوزرها نشاید کار کنه. براوزرهایی که HTML5 ساند کود تگ سپورت نمیکنه در اون نشاید کار بکنه و در ورژن های HTML پیش از 5 هم یا نبودن یا نو اینترودیوس شدن. اینجا در کودتان دادیم که در کدام براوزر کدام تایپ کار میکنه و کدام نمیکنه. اینجا ببینید فرضاً اگر شما input type is equal to month استفاده میکنین در اوپیرا کار میکنه، در کروم کار میکنه و در اکسپلورر، در فایرفاکس نشاید کار کنه و در سفاری نشاید کار کنه. این قسم برای کلشان دادیم. type is equal to number در کل براوزر کار میکنه. فرضاً type اینجا ما ببینیم type is equal to number گفتیم
تایپ از ایکوال تو رنج هم در کل براوزر ها کار میکنه با همین ترتیب. فرضاً تایپ از ایکوال تو تایم در کروم، موزیلا و اکسپلورر و اپرا کار میکنه، مگم در سافاری نی. این قسم شما دیده میتونین و فهمیده میتونین که کدامش چی را سپورت داره. خب و یا را با شما یکیش ترای کنین. حالا ما یکیش کلش اینجا انتخاب کردن نمیتونم که تایپش تغییر بتم. مهم و زیاد که کار آمدنی است سواره میگم، بعدا شما میتونین که را پرکتیس بکنین. فقط تایپش تغییر داده و برین از یو ویلیو یک ویلیو بتین و اونجا ببینین که چی تاثیر بالای فارم المنتتان می و چطور بدل میشه. خب پیدامی همی دیگه کدام فارم المنت ها را داریم و از او استفاده کرده میتونیم که زیاد کار آمدنی هستن. فرضاً میگم که من میخوایم تاریخ بگیرم اینجا یا دیت آف برت شاگرد بگیرم، چطور را گرفته میتونم؟ یا تاریخ رجیستریشن بگیرم. ما اول یک لیبل میمانم، دو تا بیار میمانم، بعدا میگم که فرضاً DOB بعد دیت آف برت، باز یک بیار سیو میکنم و را ریفرش میکنم. یک قسم یک لیبل آمد. بعد از این میگم که یک جای باشه که ما دیت آف برت انسرت بکنم. به خاطر از باز از اینپوت تگ استفاده میکنم و تایپش قسمی که پیشتر گفتم تکست مانده میتونیم، به خاطر که تکست یک جنریک تایپ است، هر قسم ویلیو ما انتخاب کرده انداخته میتونیم. فرضاً من یک تاریخ میمانم که 16/5/1995 به این شکل. این هم درست است. مگم چی اگه یک نفر قسم انتر کنه که اول ماه انتر کنه، بعدا تاریخ انتر کنه، بعدا سال انتر کنه؟ چی اگه یک نفر قسم کنه که اول سال انتر کنه، بعدا روز انتر کنه، بعدا ماه انتر کنه؟ حال مختلف تایم فرمت ها ما داریم. و چی اگه یک نفر اشتباه بکنه، از بجای سلش اگر دش استفاده میکنه یا فرمت درست نمیگه ولیو غلط میده، ده زیاد چانسز اشتباه است و این زیاد کنوینینت هم نیست. خب چطور کده میتونیم ما یک تایم پیکر ایجا انداخته میتونیم؟ چه قسم؟ اگر ما بیایم اینجا از بجای تکست دیتا نوشته میکنم، سیو و را ریفرش میکنم، ببینید از این چجور میشه یک دیتا تایم پیکر. اولا فرمت برای ما نشان میده اگر ما مستقیم اینجا میخوایم نوشته کنیم. ببینید اول میگه به خاطر منت، فرضاً میگم که 04، بعدا دی به خاطر روز، فرضاً 17، بعدا وای به خاطر year، فرضاً 1995. اضافه چیزی اینجا انتر کردم نمیتونم. یکی خوبی داره. دوم اگر ما اینجا بالای دات کلیک میکنم ببینیم کلندر برای ما باز میشه و ما میتونم که از اینجا به هر سال یا به هر ماه یا به هر تاریخ اینجا برم انتخاب کنم، تاریخ اتوماتیکلی میاد. This is another form element. با همین شکل فرضاً میخوایم که یک دیگه فارم المنتی که زیاد کار آمدنی است به اصطلاح جندر رو چطور جو کرده میتونیم. let me say اولا یک دو تا بیار تگ نوشته میکنم تا که فاصله رو مراد کنیم و بعدا لیبل به نام جندر نوشته میکنم، بعدا یک بیار تگ و اینجا میخوایم که بیار انداختم. بعد از این دو تا رادیو بٹن رو داشته باشم تا که من جندر انتخاب بکنم. رادیو بٹن رو چطور جور میکنیم؟ با استفاده از همین اینپوت تگ. اینپوت تگ میمانیم و تایپش اینجا رادیو میمانیم. سیو and refresh. ببینین یک رادیو بٹن جور شد. خب میخوایم که رادیو بٹن برای چه سک لیبل پیش روش بانیم. اینجا ما یک لیبل میمانم مل، سیو and refresh. ببینین چی شد مل. با می ترتیب یکی دیگه بعد از این مستقیما فیمیل و بازم یک رادیو بٹن. input type is equal to radio. سیو میکنم میره و ایره ریفرش میکنم. به این شکل دو تا رادیو بٹن جور شد برای جندر میل و فیمیل. میل انتخاب میکنم یا فیمیل انتخاب میکنم به این شکل. خب رادیو بٹن درست شد که جور شد، مگر ما این خاصیت رادیو بٹن رو داره؟ البته که نه. بخاطر چیزی که رادیو بٹن چی مانا که در یک وقت ما تنها یکیش انتخاب کرده بتانیم و یکیش حداقل انتخاب باشه، نه که هر دویش. یکیش که انتخاب میکنه شما معمولا استفاده کنید، دیگهش خود به خود اعلام میشه. اگر میل انتخاب میکنیم فیمیل خطا میخوره، اگر فیمیل انتخاب میکنیم میل خطا میخوره. مگه اینجا چی میشه؟ ما که پیج ریفرش میکنم یکیش هم انتخاب نیست، بعدا یکیش اگه انتخاب میکنم خب صحیح شد، دیگهش اگه پسانتر انتخاب میکنم مو هم میشه هم میشه، پس انچک هم نمیشه. چطور کنیم با این؟ برای راه حلش چی است؟ بسیار ساده. وقت اینجا ما در رادیو بٹن یک فیلد دیگه داریم، یک اتریبیوت دیگه داریم به نام نیم.
در این نیم اتریبیوت ما میتونیم که یک نام برش بدیم. فرضاً اینجا ما برش نام میتونم GN، یک نام از دل خود دادم، شما هر چی نام میتین برای جندر. همین سیم نیمه برای رادیو بٹن دیگه هم بدین که یک جای باشن که میخواین که بین یا یکیش سلکت شوه. فرضاً ما میخوایم که بین رادیو بٹن میل و رادیو بٹن فیمیل یکیش سلکت شوه، بر دویش هم یک نام میتونم. اینجا در نام اتریبیوت از ما چی میتونم؟ GN سیم نیم باید باشه. هیچ سپل مستیک فرق و یا کپیتالایزیشن فرق نداشته باشه. حالی را سیو بکنین و ریفرش کنین، حالی فرقش ببینیم. ما که میل سلکت میکنم خب میل سلکت میشه. وقتی فیمیل سلکت میکنم میل اتوماتیکلی خطا میخوره. و این اصل خاصیت رادیو بٹن است که در یک وقت تنها یکیش سلکت شوه، دیگه کلش انتخاب شوه، گرچه اینجا سه تا هم باشن. فرضاً من سیوم اینجا جور میکنم، فرضاً آدر و اینجا نوشته میکنم یک رادیو بٹن دیگه، تایپش رادیو میگیرم تا که من را نام نتم و سیم نام نتم یا معلوم نمیشن که ارسی با هم یکی هستن و از بینشان یکی باید انتخاب شد. فرضاً اگه اینجا من از باجایزی جن 2 و اینجا فرضاً میتونم که جن 2 سیف این ریفرش، حالا ببینید یا باز یم سلکت میشه، یم میشه. درست است؟ حالا میگم که بین این ارسی تنها یک سلکت شد، برای ارسیش یک نام میتونم، برای هم نام جن میتونم، برای هم سیو میکنم و ریفرش میکنم. حالا ببینید بین این ارسی تنها یک سلکت میشه. اگر من ار داره سلکت میکنم ببینید به این شکل یا چی هستن؟ رادیو بٹنز هستن. وقتی که پیج ریفرش میکنیم یکیش هم سلکت نمی باشه. من میگم که میل سلکتد باشه از اول، بعدا اگر کس فیمیل رو آدر میکنه او انتخاب داره. این را چطور میکنیم؟ ما یک پراپرتی دیگه داریم به نام چکد. اینجا بیاین و هر یکیش که میخواین که سلکتد باشه در اول در امو بیاین و اینجا نوشته کنین که چکد مساوی و میشه، بس فقط چکد نوشته کنین. that's it. save and refresh. این را ببینین از اول انتخاب می باشه. اگر میخواین که انتخاب باشه دری بیاین چکد نوشته کنین، از این پاک بکنین. درست است؟ بعدا اگر تغییر میتین بعدا میتونین، مگر پیج که اول باز میشه این از اول انتخاب می باشه. This is how you create radio buttons. خب در فارما مختلف دیگه الیمنت هم می باشن. وارا چطور جور میکنیم؟ فرضاً یکی دیگه هم جور میکنم و بعدا این ویدیو استاپ میکنیم که زیاد طولانی نشه. چک باکس جور میکنم. چطور میتونیم چک باکس داشته باشیم؟ فرضاً ما بازم از اینجا دو تا بریک لاین میگیرم و یک لیبل میتونم. فرضاً میخوایم که مختلف هابی را انتخاب کرده بتانیم. بازم یک بریک لاین سیو این ریفرش. اینجا ببینین هابی میاد. فرضاً اینجا میگم که 3-4 تا چک باکس ها باشه و من مولتیپل انتخاب کرده بتانم. درست است؟ چطور؟ یک چک باکس که جور میکنین بازم از همین اینپوت تگ استفاده میکنین. اینپوت تایپش چی میمانیم؟ چک باکس سیو and ریفرش. به قسم یک چک باکس جور میشه. درست است؟ حالا شما میگن که یک لیبل باشه. فرضاً میگم که هابی اول let me say جیم است. باز هابی دوم فرضاً موویز و میگم که پیشرویش یک چک باکس بیاید. input type is equal to check box. بعدا فرضاً میگم که هابی سیوم let me say video games and then یک چک باکس پیشرویش باشه type is equal to check box save and refresh. به شکل ببینید 3-4 تا چک باکس شما جور کرده میتونید را چک میکنین، هر کلش چک میکنین و همین خاصیت چک باکس هم است که ما مولتیپل چک کرده بتانیم. در رادیو بٹن تنها یک چک میشه و در چک باکس مولتیپل چک میشه. فرضاً میگم که هابی ما جیم و ویدیو گیم هر دویش است یا ویدیو مووی و ویدیو گیم هر سهش است و یا یکیش هم نیست کلش هم چک میکنم و یا یکیش چک میکنم. به این ترتیب میتونین چک باکس جور کنین. با همین ترتیب شما میتونین مختلف فارم الیمنت های دیگه را بسازین. قسمی که لیست براتان گفتم شما بالای لیست پرکتیس بکنین و این مختلف ویلیو بدین، شما مختلف تایپ های زیر دیدن میتونین. این ویدیو رو من اینجا استاپ میکنم.